ماده غذایی پرطرفدار سر سفره اکثر ایرانی‌ها که با هر مواد غذایی پختنی خورده میشه. چه منع مصرفی داره و چه افرادی نمیتونن از این ماده غذایی استفاده کنن؟ سلام، فرشته اسفیدانی هستم، پژوهشگر و مشاور بین‌المللی سبک زندگی سالم. تمام خواصی که ما در مورد ماست شنیدیم، پروبیوتیک هست، تقویت استخوان میکنه، برای دستگاه هاضمه خوبه و کلی خواص دیگه برمیگرده به ماست‌هایی که کاملا طبیعی هستن، از شیر تازه گاو به دست میان. در شرایط نرمال این ماست‌ها تهیه میشه، ماده افزودنی نداره. اما متاسفانه ماست‌هایی که ما امروز در اختیار داریم به شدت تغییر ماهیت دادن. یعنی اون پروسه‌ای که شیر تبدیل میشه به ماست، نگهدارنده فقط یکی از مواد شیمیایی هست که بهش اضافه میشه و دستخوش تغییرات زیادی میشه تا اون ماست پاستوریزه میرسه به دست ما و سوپرمارکت ها پر است از این ماست ها که خیلی راحت میشه تهیهش کرد. مضراتی که راجع به ماست گفته میشه برمیگرده به این ماست ها. کسی که یبوست داره نمیتونه این ماست استفاده کنه، چرا؟ اینکه حرکات دودی شکل روده‌هاش کند میکنه. کسی که دردهای مفصلی داره، روماتیسم داره، آرتروز داره، نمیتونه این ماست رو استفاده کنه. و معمولا مراجعه کننده خودشون اعلام میکنن من فقط کافیه که 2 قاشق از این ماستا رو بخورم، تا چند روز باید دردهای مفصلی رو تحمل کنم که غیر از خوردن مسکن‌ها هیچ راه دیگه ای ندارم. کسانی که خیلی زود خسته میشن یا اینکه متابولیسم بدنشون پایینه، دچار سستی و رخوت میشن، اینا هم نمیتونن ماست بخورن و معمولا بعد از خوردن ماست این سستیشون خیلی بدتر میشه. در طب قدیم ضرب المثل هایی که به کار برده میشد برای اینکه مردم عامیانه این ضرب المثل ها رو بشنون، به کار ببرن تا از مضرات ماست با خبر بشن. تازه اون موقع ماستا کیفیت خوبی داشتن و شرایط امروز رو نداشتن، ولی باز هم به افراط خوردنش برای عموم مضر بوده. یه کسی که خیلی انرژی نداشته یا اینکه بیحال و سست بوده بهش میگفتن طرف مثل ماست میمونه، یا اینکه میگفتن اگه ترشی نخوری یه چیزی میشی. حکما این ضرب المثل ها رو برای تفهم عموم مردم به کار میبردن. ترشی میخوری یعنی که همین ماستی که داری میخوری سرد هست و بدن تو سرد میکنه، به افراط خوردنش براتون مفید نیست و برای مغزتون مضره، یعنی متابولیسم بدن میاره پایین و عملکرد مغز به همون نسبت پایین تر میاد. مشکلات اعصاب و استرس هم از مضرات بعدی ماست هست، چون باعث تخریب سیستم اعصاب میشه و کسی هم که استرس داره، لرزش دست داره، دچار بیماری های سرد مزاج مثل MS و پارکینسون هست، مطلقا نمیتونه استفاده کنه. یا کسانی که همراه غذای پخته دارن ماست میخورن، در حقیقت خودشون رو دچار کمخونی میکنن. ماستی که به این شدت سرد شده همراه غذای پخته استفاده میشه و چون جذب کلسیم تو بدن ارجح هست به جذب آهن، باعث میشه در کنار غذاهای گوشتی جذب آهن متوقف بشه و فرد هم دچار کمخونی بشه. میخوام علمی براتون مضرات ماست رو بگم. زمانی که ما این ماستا رو استفاده میکنیم که 1/4 این ماستا اسید لاکتیک هست و وجود اسید لاکتیک بدن رو سرد میکنه و اسیدوز اتفاق میفته. اصطلاحاً pH خون میاد پایینتر و در شرایطی که اسیدوز اتفاق افتاده نمیتونن هورمون ها کار خودشون رو درست انجام بدن و مشکلات بعدی درست میشه. در محیط خون اسیدوز تعادل بدن به هم خورده، بدن از تعادل خارج شده، یعنی تعادل بین اسید و قلیای از بین رفته و این باعث بیماری میشه و برای درمان بیماری ها نیاز داریم که بدن رو به تعادل برسونیم. کسی که کف دستاشون خیلی عرق میکنه، یکی از پیشنهادهای ما به این عزیزان 3 ماده غذایی ماست، مرغ و چای سیاه رو نخورن تا خیلی سریع این مشکلشون برطرف بشه. از مضرات بعدی این ماستایی که در اختیار داریم خارپاشنه هست، چون کلسیم رسوب میکنه و اتفاقا راه درمانش هم حذف تمام لبنیاتی که به این شکل دارن آماده میشن، مخصوصا ماست. برای کسانی که شبها آب از دهنشون میاد، رفلاکس میکنن و کلا دستگاه هاضمه‌شون ضعیف هست، ماست به خاطر همون سردی زیادی که داره غذا تایم طولانی تری هضم بشه و همون باعث برگشت اسید معده به سمت مری میشه.
شب ادراری بچه‌ها یکی از اون معضلاتی هست که خانواده‌ها باش درگیر هستن و خودشون این تجربه رو داشتن که بچه‌هاشون که شبی که خیلی دوغ خوردن، ماست استفاده کردن یا اصطلاحاً سردی زیاد خوردن، همون شب برای بچه شب ادراری اتفاق میفته. درمان ساده‌اش هم اینجا داخل پرانتز بهتون بگیم، بهتره که زیر شکم بشه و روغن سیاه‌دونه یا بادوم تلخ شب‌ها ماساژ بدین و چایی، ماست و مرغ و ماهی رو بهشون ندین. آیا کسانی که سر دارن میتونن ماست استفاده کنن؟ برای این مشکل هم ماست به شدت براشون مضره و اون حملات سر رو براشون بدتر میکنه. قدیمی ترای ما ماست رو به عنوان یه ماده غذایی مجزا، یعنی یه عصرونه ازش میخوردن یا اینکه یه وعده غذایی سبک اگه قصد داشتن بخورن، ماست رو با مصلحاتش استفاده میکردن. وقتی میگیم مصلح یعنی اصلاح کننده اون ماده غذایی. میخوام بهتون بگم حتی ماست طبیعی رو هم با مصلحش استفاده میکردن، مثل کاکائو، مثل پودر گل سرخ، پودر آویشم، پودر پونه و مقداری نمک طبیعی بهش اضافه میکردن تا کاملا سردی ماست رو به تعادل برسونن و برای همه اعضای خانواده مفید باشه. تا زمانی که ما در سلامت هستیم، در تعادل هستیم، میتونیم مواد غذایی سالم رو در حد تعادل استفاده کنیم. اما متاسفانه امروزه به خاطر اون نوع زندگی و شرایط لایف استایلی که داریم باعث شده بدن ما از تعادل خارج بشه. در عین حالی که کبد گرمی داریم، دستگاه هاضمه سردی داریم و تعادل بین این دوتا مهارت خاصی میخواد. این امکان پذیر نیست مگر اینکه ممنوعات غذایی رو رعایت کنیم. لایک شما باعث میشه یوتیوب این ویدیو رو به افراد بیشتری نشون بده و باعث بینش آگاهی بیشتر بشه. اگه تا این لحظه عضو کانال ما نیستید، ما رو سابسکرایب کنید و ویدیوهای ما رو ببینید. ما با پرداختن به علت بیماری‌ها بسیار موفق عمل کردیم. همیشه سالم و بانشات باشید.